زیاد آمدن. میرم دیگه سمتی موزه. اینجا مردم یا غذاخوری از تمام نقاط فرانسه و اروپا اینجا مهمان آمدگی تماشا میکنن. عکس بگیرن، نوار بگیرن. خیلی جای دیدنی باز واقعا. ما میریم طرفی یک سالان است، یک زال است چی است به نام استرالیا. در استرالیا چی چیزا دارم؟ طرف استرالیا مردان سوئدی در فضا میستن. بسیار علمی دیگه کارهای علمی خدا میبینن. یعنی چیزا در فضا اینه. همون ماشین و همون ترابلایی که در بالا من سپوتنیک دارم میبینن. اینه چیزا هم میره تمام جهان. بابا اونوش روسیه، فرانسه، شورویه، اینش امریکاییه. اون طرفش هم خوشم فرانسوی و روسیه. اینم داخل کشتیکی حتما با فضا میبینم. پیش خیلی پیش بینیش از یک بار دیگه خیلی جالبه. طرف هم گفتی گفت ساز کردن برای تماشا بودن. چی باشه و طرف شاید اون موزه بود. خواه بعدتر میریم اونجا. ولی ما میریم طرفی کمپانی رو که منطقه استرالیا. این هم ماشین فضایی چینایی یا کیتایسکی اینها در فضا گفتی که کارهای علمی خود پیش میبرن. یا اکثریتی مثلا چیزای فضایی همش از طریق سیستم آفتابی میباشن، چون همشون سالنشی بطریه دارن. باور کنید این برنامه ما خیلی چی میشود، طولانی میشود. تمام جای جا برای فیلم برداری هم جالب است. باید دیوار فیلم گرفت چون این چیزا خیلی جالب هستند. ما میریم داخلی خانه استرالیا. ببینیم در داخلش چی داره. دوستان داخل شدیم خانه استرالیا. ببینید چی چیزا داره. همین موضوعی که چیزی که در فضا صورت میگیرن، مثلا ماشین های فضایی، ماهواره ها، تمام چیزهای فضایی در اینجا جمع آوری شده هستند. و ماشین هایی که مثلا در اون بالا میروند و کار میکنن. سیریوس پلانتاریوم. اینجا جای مثل سینما باره. چی هست؟ اینجا خیلی نگی در فضای مگه در زمین ای صورت هست. خب دیگه چه اینجا؟ اینجا خیلی توی خوردنی با بود است. جای یپون عبید مبید. این هم ماشینه که در فضا راه میگرده و کارهای علمی را پیش میبره. این شرکت ناسای امریکایی بوده است. ببینید کامراش ببین، پروژکتوراش تمام جای کامرا داره و 6 تا چرخ داشته است. 3 تا این طرف 3 تا این طرف. و این خیلی جالب است دوستان. ما بینیم که درون چی گپای
اینجا میمونن رفتن اینا میمونن باور که روی جالبی داره یکی میگه دوباره سیارات ها مکس با بریم چی میگن میمونن نمیمونن و فکر کنم سینما و یک چیز است بریم که چی گپن با ما باشه دوستان برنامه ما ادامه دارم دوستان این سینما بود است میرینش خیلی خلاص شد فیلم سینمایی آیمکس میگم بریم طرفی بیرون بود ازینه بریم چند عدد دیده دوستان در فضا چه چیزا صورت میگیره اینم فیلماش بود دوام 3 دقیقه اما دیگه پاکی کم گفتیم به هر جاش اینم بریم طرفی بیرون برآمدی بیرونیش آدم بسیار امروز باور کن دوستان اینجا 3D بود است اشکی ها نمیگیری اشکی گفتیم میرم درونی زال بینیم که در زال چی گفت امروز واو همزالی سینمایی اینجا بینیم چی گفت سرال میگه با ما باشه دوستان فعلا باید اونجای خوبه بگیریم خیلی بلندی بریم بلندتر خوبتره چون برای نوار گفتن هم خوب بش میده روزن میده این دوستان بینه چرا ما تماشا میکنیم سینما آنجا باید اینجا یکم سینما دا فیلم همان چی نشان میتن با این پای خودم گرفتیم و باید شروع شدیم سینما برآمدیم میریم دیگه طرفای گفتی گپاکی بخش های دیگری موزه این موزه خیلی کلان است دیگه بریم که با دیگه طرفای چی چیزا داره در اینجا یک چیز احساس کردن دکوراسیون کردن رنگی پلنت مارس باره محکم بده اخلاق بیدش یک مترو دیم چیزا داشته درون تیغه وقتی پلنت مارس خب
بریم دیگه طرف خیبر دارم مخشای دیگر دارم با موزه خیلی کلان است. بریم دیگه طرفش ببینیم طرف سیاره زمین و تلسکوپ کشیده باشه برای پیش رفتم بریم. واقعا این چیز مرسیل بود چی دست مرس پلانت مرس هست که اگه بسن دیگر هستن بیرن متاسفانه بسته است. برادر اینه بینیم با ای پشتش چقدر ای کشتی فضان آوردی یکی مردم که با فضا ببرن بینیم کشتی برنامه های مایدما دارن. زود انشالله برمیگردیم. متاسفانه سیاره زمین و تلسکوپ امروز محکم بوده است دیگه نمیفهمم چرا. بریم که اون طرف اونجا کودک‌ها را میمونده بستن داخل کشتی در آمدن فقط کودک‌ها را میمونده بستن. ما میریم اک موزهش. ما بردار این موزه فضایی چی بود؟ بیرونی بود چیزی که دیدیم و دیگه کردیم همش بیرون بودن. نصیب باشه که میریم داخل موزه. اونجا با موزه هست که مثلا راکت ها هستن استروید ها هستن سنگ هایی که از سیاره های دیگر آوردگی هستند اونجا گذاشته شدن برای نمایش. باز ما داخل اونجا میریم. یک بار دیگه اینجا بینیم چه خیلی جالبه. و خوبی فرانسه خداییه که تمام بخش های مثلا تماشاباب و دیدنی بابی موزه ها و چیا سطح خدمتگزاری یا خدمتگزاری همی پرسنال همینجا در سطح بالایی قرار دارد، یعنی که با درجه عالی مردم خدمت میرسانند و خوشحالم میشه این خیلی برخورد چه برخورد خوب دارن. ببینید چقدر مردم مخصوص که ماشاءالله بریم دیگه بخشای دیگه دوستان ما میریم نزدیکترین پیش امیسا نوار بگیریم و ببینیم چی چیزا نزدیک با خوبتر و روشنتر معلوم بشه. اینم گفتی گپای چی ماشین فضایی آمریکایی که کارهای علمی را در فضا پیش میبرن. اینم به حساب این همون شده گفتی گپا این نزدیکی تری هست. چون همه چیز علمی هست ماشین های فضایی خواهد طرف هم گفتیم دیگه بخش هست دیگه چیزایی که مردم ها به فضا میبرن. این هم جای کسلرات هایی که مثلا بشکای کسلرات هیچ چی باشه. این هم تلسکوپ بوده ای فضا چرخ میزنه. این هم گفتیم چیز سیوز بوده ای استانس سیوز و دیگه استانس میر بود استانس سیوز بوده این هم حساب شوروی و سابق شوروی و روسیه وزیره. و دیگه اون طرفش چیه؟ اون طرف یک اتحادیه اروپا هست. اتحادیه اروپا هم سپوتنیکای اتحادیه اروپا این هم همون دیده سیوز هم شده انرژی سیوز چیزای سابق شوروی و روسیه حاضره. و هم خواهی داره تمامی چیزایی که در بیرون منامایی گذاشته شدن
و اونجا هم سیراهان چند تا، 1 تا 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا سیاره‌های سیستم آفتابی که در این گرد آفتاب چرخ میزنن. بازم شما رو ببینید چلی ماشاءالله امروز خیلی نفر زیاده. اگر بریم موقع موزهش موزه گپا که بیرونش خیلی گشتیم و بریم داخل موزه درونش موزه چی گپا ببینیم و با نوار بکشیم سه جالی بریم با ما باشه دوستان. کودکا بینه چه خیلی کودکا جای خوردنی با بخچه وردگان پیکنیک در اینجا میشینن میخوان خدی معلم و معلماشون و کسی هم نمیگه که چیکار میکنن. بسیار آزادی های در موزه و نمایشگاه های فرانسه بسیار آدم من خوش میسازم. اگر این طرف هست اگر در رستوران و دیگر سا دیگه کودکا بخچه چیزهای خوردنی آوردن و در بیرون میشینن میخوان. بریم داخلی خودی موزهی کسموناوتیکا ببینیم چه چیزا داره. بریم درونی موزه. این موزهش سرشویشه. این مگزینه که اکسسوارا چیزا همی سیمبولی همیشه رو میفروشن. اینم شخصانی که به فضا پریدن همشه بنابرای عکساشون در اینجا نمایش داده میشه. نگم بریم پایم مغازش ولی بعد میریم نگاه سیمبول اینجا رو میخرم. نصیب باشم بریم طرفی موزهش موزه کسموناوتیکای شهر تولوز فرانسه. متئوریت اینو ببینید در اینجا حوالی که دادن سر میخرن متئوریت های متئوریت خیلی سامان کلان هم نیست. سنگ است، سنگ سیاه. باید ایتا چی هایی میخواد بگی که شکلات شکل میشه. همینگه چی شکلات داره سو انتا مورد چی هایی چی میگن لشمه مثلا درست نیست لشمه. ببینید که هم متئوریت که نگاه سیاره آورده شده است. اینجا هم یا پرام ماشینش یا کما است که در فضا میسوزن و در فضا جدا میشه. برای چی چیزی که اولی که میبینیم نظر ما که بتوا دستی راست خودی اپاراتور و چیزی که در فضا و زمین اداره میشه. باور خیلی زحمت خیلی پول مصرف کردن یعنی حد اینوستر چی میگن بسیار پول خوب گذاشتن در این ساحه و پول خوب هم به دست میارن. برادران میبینیم های پیش میره میبینیم چیزا داره دونی یک کابینه همون کشتی هوایی نه رول دارن نگه فقط سکاری سایو نگه رول ما نمیبینم. شاید رول داشته باشم ما نمیبینم. دیگه این طرف ها که هست اینو به حساب این جاهایی که مردم امتحان میگیرن و امتحان میتونن این چیزا. این کامپیوتر مونگی
چی بخش کار چی فیلم می‌فرام میشه تماشا میکنی. کمانده ایروبوس داشته، کمانده هم فوتبال هم رگبی. با من باشه دوستان. موزه از 4 طبقه عبارت است. ما از -1 سر کردیم. این لباسایی که فضانورده ناسای امریکا میپوشن. خب میریم دیگه طرف. ببینید چی اینجا هم همیشه اکسپونات ها موندگی هم. ماشین ها چیزایی که در فضا استفاده میبرن، فضانوردان. این چرا جمع شده گنده اینجا از این تماشا بذاشتیم. این ماشینه که فضا کار میکنه. نمیدونمش چی داره درونش. برای این درونش این هم ماشین گویا. Avec la faible gravité de la Lune, on pourrait faire un beau vol plané en heurtant un rocher à vitesse propulsée. خواهی کار نداره. میریم دیگه طرف. ببینیم جالب چی داره. دیگه چی داره جالب. اینجا خواهی گیده. Si vous faites un peu décalé, imaginez-vous que les postes à l'extérieur vous tournent 12. Ok, ça marche. بازی هم مردم یا فیلم هست. خب دیگه ما کار نداریم. ما میریم دیگه طرف. طرفای جالبی هم برآمدنش هم خیلی هم برآمدنش هم جالبه هم برآمدنش. خب میریم دیگه بخشا میشه. میرم دیگه طرفی موزه. باور که همه چیز بسیاری هست که درآمد و برآمدش یا نمیدونی که اکیده ها یعنی امبلم ها و سیمبال ها و گفتی که چه همه شرکت های جمع آوری شدن. خب طرفش مقابل نیست. خب چی مرز که نوشته شده است. خب میریم دیگه طرف. این طرفی شخصانی که عالما و شخصانی که همی کار را سرکار کردن و ساختن. بیم کودکان در همه جا کودکان میدوان بازی میکنن میدوان. این همون چیزی که ایپران سوزشواری میسوزن در کشتی. اینمی همون چی بگیم؟ لولم بگیم، توتم بگیم. میگنش خیلی هست. یه مطا عصبی رانه اجتحاد همه میسوزن. همون سوزشواری باشد در بفهم باشد. شاید دوران باشه، شاید گشت باشه. خب بینم نفرهایی که همین کشتی ها را ساختن و کشتی ها سرکار کردن همون آدمان. اینا میرم این طرف. اینجا نمونه هاشو گذاشته دیم. اینجا یک نمونه 2 3 4 5 6 7 8 9 نمونه. این حفظی که در بیرون دیدیم این میره.
اینجا هم همون شرکت نمودش هست. که در بیرون مارکتش هست دروش چی شده داشت خیلی ساده است. خب چی گپ اینجا این طرف میریم با ببینیم اینجا چی گپ های اینجا کنم توی دی های سینما های مینی سینما های این کمپیدک بودیگه هموشا دارن کتی نواسته هاشون میریم خیلی دیگه طرف ما موزه میوان هستیم. خب اینجا هم بخش‌های مختلفی موزه های این همون ماشینی که در بیرون موندگی بود چی امریکایی نمیدونم. خب اینجا هم متریالاش که چی ساخته شدن مثلا ببینین زرورق ها شاید طلایی هم باشن زرورق خیلی مثلا آلومینیوم شاید طلاییش هم هستن رنگ ها و متال های مختلفی ساخته میشه این چیزا. اینجا نمونه هاشون این باید باشن سگ هایی که به فضا رفتن اولین بار اینجا مکتاشون و صورتاشون لباساشون هستن رو SSR های این SSR های این برای بچه ها برای مردکاش های یعنی لباس نمیفهم این زختری باشه باشگی باشه میگم معلوم نیست راست دیگه مرد بدن از هم بدنش و خلاص گم اینیمی لباس های همو فضا نورده هم پیش ما در تصمیه های کنیم میبینید این میریم نگه طرف این بخشی خیلی کلانه بوان که آدم گرنگ میشه بریم خیلی دیگه طرف. خب اینجا چیه؟ سر بلندشه اینجا چیزایی که ساخته شده است همون چیز اینجا سلام دوستان با هم گفتی که در آینه معلوم شدیم بنا گفتن اما خیلی جای جدید خیلی موزه دیدنی باگو اینه برای چیز دارم اگه دست هم بزنیم تا این نزدیک ببینیش خیلی همه زربرخ رو همون چه یهاش هم چوی بطری سالش بطریه روشوی نوری بطری های نوری. خب اینجاش هم میریم با دیگه طرفش این طرف هم چی کنیم باور کنید خیلی زحمت کشیدن خیلی مصرف کردن در این چیزا این مردم. خب اینجا در هر 3 متر بعد یک سینما یا 3D موندگی برای تماشا و برای معلومات دادن درباره این و آن چیزا. خب بریم این طرف بخشایی که فضانوردا پریده این شخصانی که به فضا رفتن پردون این طرف بریم اپولو 8. این طرف چیزایی هستن که امبلم و اکسسوراهای همون کمپانی ها سایوز اونجا هستن اینجا ناسا هستن همه چی میگن سیمبولیک های همه شرکت ها در اینجا جمع آوری شدن هستن روسکاسموس تمام خلاصی که هم شرکت ها که دو فضا و سر کار دارن اینجا چشو به دست دارن امبلم هاشون بریم نگاه کنم این نگاه که اوقاتایی که مردمی فضانورد میخرن این چیزا هستن اینو ببینیم یا خوراک‌هایی که هستن کنسروها کارتوفل چیزی میاسن چیزی
گوشت مرغ، گوشت گاو، نمیدونم چی با کارتاشکا یا که با کچالو. خلاص دیگه که همه چیزایی که مردم در فضا میخرن همه چیزا این هم جیبوساشون